سلام، من دکتر اردشیر بابکنیا هستم، پزشک متخصص درمان نازایی. اینجا نگاه کنم. به من دستور دادم به این دوربین نگاه کنم. بنده دکتر خوبی هستم ولی مثل اینکه تو تلویزیون هنوز وارد نیستم. من اردشیر بابکنیا یا دکتر بابکنیا هستم، متخصص درمان خانم هایی که دوست دارن بچه دار بشن، خانم های نازا، و در نزدیک به 30 سال گذشته که در نیوپورت بیچ، اورنج کانتی نزدیک لس آنجلس بودم و الانم در چند ماه اخیر همراه با همکارم دکتر برگر که امشب با هم صحبت خواهیم کرد باشون در لس آنجلس همکاری میکنم. این برنامه رو من از آقای کاردان خواهش کردم که این فرصت رو بدن که یک جامعه ایرانی رو از پیشرفت‌های نوینی که در رشته پزشکی من رشته نازایی انجام شده یا دیده شده ظرف 10 سال گذشته یا 30 سال گذشته آگاه بکنم. به طور مثال این یک آمار کوچولو من بدم، مختصر من بدم. زمانی که 30 سال پیش من شروع کردم به درمان خانم‌های نازا، از هر 4 نفری که خانم نازایی که یا زوج نازایی که پیش من می اومدن، 1 نفرشون یا از هر 3 نفر 1 نفرشون حامله می شدن. ظرف این 30 سال گذشته با پیشرفت‌هایی که نصیب ما شده، الان از هر 4 نفری که میان پیش ما شاید نزدیک به 3 نفرشون حامله بشن. بچه ها وقتی کوچولو بودن، من الان 3 انگشت نشون دادم، 4 تا به جای 4 تا براشون 2 تا بزرگترین عدد بودش. الان حداقل از 3 تا خانومی که میاد پهلوی ما 2 تاشون حامله میشن و این من دلم میخواد راجع به این پیشرفتایی رو که ظرف این 30 سال نصیب ما شده باهاتون صحبت کنم. یکی از این پیشرفت‌های شگفت‌انگیز یک پروسیجور، یک راه هستش که بهش میگن IVF، این ویترو فرتیلیزیشن. این ویترو فرتیلیزیشن اون روشی است که در فارسی ما بهش میگیم لوله، بچه های لوله آزمایش. اینا واقعا این بدون معنی نیستش که این بچه ها در لوله های آزمایش بزرگ میشن. من هفته های قبلم بهتون نشون دادم یک بشقابه های کوچیکی هست به این اندازه، به اندازه یک کف استکان چایخوری، که این بشقابه های پلاستیکی رو از تخمک مادر رو میگیریم، تمیزش میکنن، آمادش میکنن و توی این بشقاب میگذارن و نطفه مرد رو یه مقدار زیادش رو نزدیک این تخمک میذاریم و ظرف 24 ساعت اول این نطفه مرد وارد تخمک زن میشه و جنین تشکیل میشه. سلول جنینی از 1 دونه تبدیل به 2 تا میشه، 2 تا تبدیل به 4 تا میشه، 4 تا تبدیل به 8 تا میشه و روز 5م که 150 تا سلول به وجود اومده اونو وارد رحم میکنیم. این مراحل رو من چند تا ویدیو آوردم، ویدیوهای 2 دقیقه‌ای، 3 دقیقه‌ای، 1 دقیقه‌ای که نشون میده چطوری ما تخمک رو میگیریم، چگونه این در این پتری دیش
جنین با اسپرم با نطفه مرد مخلوط میشن، چطور رشد میکنن و چگونه اینها رو ما با ظرافت و هنر خاص پزشکی وارد رحم مادر میکنیم. رحم تخمدان مادر به طور هر خانمی، یه خانمی بین مثلا 20 تا 40 سالگی، یه خانم جوانی که سالهای حامله شدن هستش، بهترین سالهای حامله شدن هست، هر ماه یک تخمک بیشتر آزاد نمیکنه. برای این مرحله ما بایستی 10 تا 15 تا 20 تا تخمک رو بگیریم و این فقط با این ممکن هستش که ما تخمدان رو تحریک بکنیم، با یک داروهای تحریک میکنیم و من این عکسشو بهتون نشونم، عکس واقعیش رو که زیر اولتراساوند گرفته شده، چطور اینو ما تخمک ها رو میگیریم. من الان از دکتر برگر یک سوال میکنم که دلم میخواد ایشون توضیح بدم، من بعد بیشتر راجبش توضیح خواهم داد که این تخمک ها رو به چه طریقی ما تحریک میکنیم تخمدان رو که به جای یک دونه تخمک 10 تا تخمک یا 20 تا تخمک به وجود بیاد و چطور اینها رو ما میگیریم. Josh, welcome again. Thank you very much. It's a pleasure to be here speaking with you. Thank you, sir. We want to talk about the stimulation, ovarian stimulation, and also the process of egg retrieval. Okay. How complicated or how simplified it could be, and how long would it take to stimulate the ovaries to be able to get those 10, 15 eggs? So in general, ovarian stimulation occurs over about a 1 to 2 month time frame. You need about 10 to 14 days of prep time in order to suppress the system. Once the system is suppressed, what we do is we move forward and start coordinating injections. Injections are hormones that are used to stimulate the ovaries. They have the same amino acid sequence as the hormones that the body naturally produces. These hormones are then used to stimulate the ovaries to produce more eggs than they typically would have. At about day 10 through 12 is when we would expect then to give another injection that would make you ovulate. But before you actually ovulate, we retrieve those eggs under ultrasound guidance, and we do that in the operating room with an anesthesiologist to make you comfortable without gas, but with IV sedation. It's a very quick process, about 10 to 15 minutes at the most. We retrieve as many eggs as we can, not as many eggs in a given time frame, but we get everything that's available. And we know that we're getting it because of the directed guidance with the ultrasound. It's not a blind procedure. You go over to the recovery room. The eggs stay on site. They're handed to the embryologist. The embryologist cleans them in the dish, as Dr. Babaknia was showing. We put it into the center, into one solution, and then we go back and forth between the different wells that's on the inside of the plate. We clean off the debris, and then we await ICSI, or conventional insemination. Your partner's sperm is used to either put one sperm in directly into the cell, if we're going to be doing screening or genetic testing on those embryos. And then if we're not, or depending on the circumstances, we might do what's called conventional insemination. And then the next day you look and you see how many of those have fertilized. In our center, we have over a 70% fertilization rate. So what does that mean? That if we retrieve 10 eggs, then you would expect about 70 to 75% of a fertilization rate.
Thank you. دکتر برگر گفتن که برای اینکه ما بتونیم اون 12 اگی تخمکی رو که لازم داریم از هر تخمدان بگیریم، ما بایستی تخمدان یک خانم جوان رو که دوست داره این کار رو بکنه، جلو تخمک گذاریش رو در اون ماهی که میخوام این کار بکنیم میگیریم. مثلا با یه سری هورمون مثل قرص‌های ضد حاملگی میدن که تخمک گذاری انجام نشه. بعد از اینکه پریود بعدیشون به وجود اومد، بعد شروع به تحریک تخمدان میکنیم و این تحریک تخمدان یک دفعه تمام تخمک ها با همدیگه شروع میکنن به رشد کردن. دفعه 10 تا یا مثلا 15 تا تخمک همزمان با همدیگه رشد میکنن. اگر بتونین اون ویدیوی اول رو بگذارین ازتون ممنون میشم. من در این ویدیو میبینین که یک تخمدان هستش که اون نقطه های الان میارن، من خودم روی صحنه دارم میبینمش. یه تخمدان هستش که میبینین اون نقاط سفید روش هست. این یه جای تخمک هستش. خواهش من اون رو نشون بدین. اون بله، این تخمکی است که داره بزرگ میشه. این تخمدان ها رو همچنین اون قسمت های این خیلی زودتر از من داره میره. این حالت طبیعی رو نشون میده که اسپرم از روی لوله داره میره، از روی لوله رحم داره میره به طرف تخمدان. الان همونطور که میبینین اسپرم ها به تخمک حمله کردند و این مجددا بازم تخمک رو نشون میده، اون قسمت های روشن. و الان همونجور که دکتر برگر گفتن، ما با یک سوزنی که توی واژن وارد میکنیم اون محل تخمک ها رو پیدا میکنیم و با یک سوزن این اولتراساونده که داره میره، الان خواهید دید که یک سوزنی وارد تخمدان میشه، وارد اون ناحیه روشن میشه، وارد جایی که تخمک هست میشه و اون تخمک رو میکشیم بیرون. چقدر راحت شد. راحت یه تخمک الان اومد بیرون. این تخمک رو همچنین گفتم توی همون دیش میگذاریم، توی همون بشقاب کوچولو میگذاریم و بعد توی اون بشقاب که هستش میبینین صدها هزارها اسپرم رو، نطفه مرد رو در کنارش میگذاریم و ظرف اون روز اول یکی از اسپرم ها one of the sperms goes into یکی از اسپرم ها وارد این تخمک میشه و همچنین که میبینین ظرف 24 ساعت اول تبدیل به 2 سلول میشه، بعد تبدیل به 4 سلول میشه و بعد از اینکه روز 5 این اتفاق افتاد 100 سلول شده. اینا از راه اون کاتتر که میبینین اونو وارد رحم میکنیم. ازتون ممنون هستم عزیزم. این کاتتر رو من الان دارم بهتون نشون میدم. اون کاتتری اون لوله است که ما تخمک رو باهاش وارد رحم میکنیم. به اندازه مغز یک مداد هستش، به اندازه مغز مداد هستش این که این تخمک رو ما توش، تخمکی که تبدیل به جنین شده توی این سرنگ میزنیم و از طریق این لوله کوچولو که میبینی بنزی مغز مداد هست، اینو با راحتی و خیلی ملایم وارد رحم مادر میکنیم با این امید که یکی از این امبریوها معمولاً 1 یا 2 تا بیشتر نبایستی وارد کرد. علت همینه که یادتون باشه چند سال پیش در همین شهر خودمون لس آنجلس یک 7-8 قولو داشتیم و اون به خاطر وارد کردن چندین جنین بود. چیزی که دکتر برگر گفتن I'm talking about the length of the procedure. دکتر برگر گفتن
ایشون فرمودن که این مراسم گرفتن 10-15 تا تخمک از تخمدان بین 10 تا 15 دقیقه طول میکشه و تحت یک بیهوشی بسیار ملایم هستش که دکتر بیهوشی البته میده، به طوری که خانمی که این پروسیجور داره بهش انجام میشه احساس دردی نخواهد کرد. Can I interrupt for one Please, second? please. So it's important to understand that at Child Fertility Center in Los Angeles, so there's a board-certified anesthesiologist that's giving the IV medication. That medication has been proven and tried and true that it doesn't affect embryo quality, it doesn't affect the ability for the eggs to grow. At our facility, you come into the clinic, you have some ultrasounds. You're going to have an ultrasound prior to starting. You're going to have an ultrasound on the day of starting. You're going to have an ultrasound in the middle of the cycle, and then an ultrasound a day or two following. So 4 to 5 ultrasounds is typically what you can expect prior to going back to the retrieval room. Once you get there, again, it's very comfortable, it's very warm, it's an environment that you feel safe. And it's not me trying to do this and trying to do that. I am focused on my job, the anesthesiologist is focused on his, and the rest of the staff that are very trained are focused on their jobs to make the experience, which can be very difficult for most people. This is a foreign place. Many people who are coming in are already healthy, and they've never been to a doctor's office other than for a cold or something, and they're very afraid. We're experienced, and we try to make this as calm and as cool and collected as possible. You go in there with good vibes, a good aura, to think positively, to help your body have a positive outcome. Okay, thank you. دکتر برگر گفتن که در مرکز نازایی که ایشون کار میکنن، مرکز نازایی چا فرتیلیتی سنتر که شمارهشون هم روی صفحه تلویزیونتون هست و در خیابان ویلشر هستش، ایشون میگن که ایشون که دکتر نازایی هست، کاری که من اونجا میکنم کار خودمه، فقط به طور مثال برای گرفتن تخمک ها من تخمک ها رو زیر اون با آلتراساوند از تخمک ها رو از تخمدان میکشم و دکتر بیهوشی اونجا هست که همونجور که من قبلا هم گفتم که موجب آسایش این خانمی که تخمک رو ازش میگیرن بشه که دردی نداشته باشه و همراه این دو تا دکتر، ایشون و دکتر بیهوشی، دکتر متخصص جنین the embryologist اونجا هستش که این تخمک ها رو بلافاصله میگیره، در این بشقاب هایی که گفتم تهیه میگذارن و میشورن، پاکش میکنن، تهیهش میکنن که اسپرم رو وارد نزدیکش بگذارن که جنین تشکیل بشه. آقای بهروز ممکنه اون ویدیو دوم رو بگذارید؟ The next video, Josh, is about the division of the embryo. این همچون که دارین میبینین این پتری دیش رو دارین میبینین، این بشقاب و توی اون بشقاب همچون که میبینین تخمک وجود داره، تخمک که الان داره تبدیل میشه به جنین و الان که دیدین اون تخمک به 2 تا سلول تبدیل شد، is divided to 2 cells. Correct. و روز اول یا روز اوایل بین روز اول و دومه، بعد روز دوم تبدیل به 4 سلول و همون روز تبدیل به، الان خواهید دید، تبدیل به 8 سلول خواهد شد و اون فلشی رو که داره نشون میده اون دیواره تخمک رو نشون میده که هنوز جنین توی اون دیواره است، یه دیواره است که اونو
حفاظت میکنه. الان تبدیل به 8 تا تخمک شد و بعد تبدیل به چند لحظه دیگه خواهید دید تبدیل به 16 تا، بعد الان 16 تا شد. So that was about day 3, and now we're transferring to day 4 right now, where you're at the morula stage, which looks like a grape cluster. روز چهارمه که مثل یه دانه توت میمونه یا یه خوشه انگور. And right now you're developing, and you're going to convert into what's called a blastocyst. You're going to see a little fluid collection where that arrow is. And then it's going to expand. الان روز پنجم هستش که بدون گفتم این روز بسیار حیاتی و کریتیکالی هستش برای جنین، برای اینکه جنین سلول جنینی که اونجایی که الان اون ارو وجود داره، اون فلش وجود داره، اونجا اون سلولای جنینیه که تبدیل به بچه میشه. اون سلول ها اون قسمت خارجی اونجایی که ارو هستش و قسمت خارجی که این الان داره فلش میگرده دورش، این قسمت خارجی جنین هست که تبدیل به جفت میشه. حالا بعداً چند دقیقه دیگه من از دکتر برگر خواهم پرسید. We're going to talk about the biopsy of the embryo. از دکتر برگر من سوال خواهم کرد راجع به چطور ما میتونیم الان یک قابلیت خیلی امیزینگ، شگفت‌انگیزی واقعا ظرف 10-15 سال گذشته انجام شده که ما میتونیم از جنین 3 روزه و چه بهتر از جنین 5 روزه ما بتونیم نمونه برداری بکنیم. Did you have to say anything? Yeah, this is the biopsy? So these biopsies that are done nowadays, they're called trophectoderm biopsy. In the beginning stages of IVF, when you were studying at Johns Hopkins and then over with Dr. Yen in San Diego, the cellular apparatus was not understood as well. And there's been an exponential increase in the knowledge base that we have at this point. We understand chromosomes. We understand them more how they line up. We understand the different phases. We understand cellular division at a higher level now. What we know over the past few years is that doing day 3 biopsy versus day 5 biopsy, we know that the results at every single age level for the patient, that you have better results when you have a day 5 versus a day 3. And in that film that you just saw, that little developmental film of the embryo, that's what we're saying, day 5, day 3. So on day 3, you only have about 8 cells. And if you're doing a biopsy at that point, you're taking 1 or 2 of 8 cells. I don't think that's healthy. The data is showing that it's not as healthy. The data shows that when you do a biopsy later, what you're doing is you're taking it from that outer mass. Dr. Babaknia was pointing with the arrow at that very last part that was showing the inner cell mass, or what we call ICM. That is not touched anymore when we do biopsies. We do biopsies, it's about 100 cells total at that time frame, and we take 3 to 5 cells to send off for genetic analysis. Those cells don't form the embryo. Those cells form the placenta. It's much safer. And again, higher rates, higher pregnancy rates, take-home baby rates at every age group when you do day 5 to day 3. Leaders in the field are saying day 3 will not be done anymore. راجب نمونه برداری از جنین که یکی از پیشرفت‌های عجیبی است که ظرف این 10-15 سال انجام شده، دکتر برگر صحبت میکردن، میگفتن در مرکز نازایی چاه، مرکزی که ایشون کار میکنن و منم باشون مشاورشون هستم، هفته 1-2 روز باشون همکاری میکنم در لس آنجلس و اورنج کانتی. ایشون میگن در روز 5 ما میتونیم به راحتی و بدون هیچ خطری از جنین نمونه برداری بکنیم. اگه یادتون باشه جنین 2 تا لایه داشت، یه لایه داخلی که بچه به وجود می اومد، یه مس داخلی بهش میگفتن اینر سل مس، و یه قسمت خارجی هم که دیدین اون اطرافش بود که بهش میگن تروف پکتودرم که اون قسمت جوف رو
به وجود میاره و یه مقدار از سلول هایی رو که جفت به وجود میاره که همون درست سلول های جنینی هست میتونیم ما در روز پنجم نمونه برداری بکنیم و اینو به آزمایشگاه بفرستیم که ببینم بچه سالمه یا نه. چرا این کار رو میکنیم؟ به خاطر اینکه به طور مثال در یک خانم بالای 40 سال مقدار ناهنجاری ها، ضایعات ژنتیکی مثل مانگلیزم و عقب افتادگی ها تعدادشون زیادتره، این after age 42 و یا در بعضی خانواده ها به طور مثال خانواده های یهودیان اروپایی اشکنازی، اینا یک سری بیماری ها هستش که فقط در جنین مرده که اگر این جنین بود این بیماری رو قبل از اینکه جنین رو وارد رحم بکنیم بتونیم تشخیص بدیم. در بعضی کشورها از این روش برای تشخیص جنس بچه هم استفاده میکنن که اون یک داستان جدایی است که میتونیم راجبش صحبت کنیم. Let me talk about what you were just saying. So, you know Farsi? Well, I'm picking up a little bit. It's as good as my Yiddish. But here's I think the gist of what you were saying and what I want people to understand. When we talk about genetics and doing genetic diagnosis versus screening, a screening test is like doing a blood pressure on everyone in the population. You go to the doctor, you get your blood pressure done. That's a screening test to see if you have high blood pressure. If you already have high blood pressure, you already know it. And it's not a screening test anymore. It's seeing how the disease is going, if it's being controlled. Well, that's the same thing with genetic testing. If you're just screening to see, are the chromosomes, the genetic information, do I have the correct information? That's called screening. And as Dr. Babaknia was saying, as you were saying, you know, as you get older, the risk for Down syndrome, the risk for genetic abnormalities starts to increase. That's why they say advanced maternal age 35 and older, because the risk for Down syndrome starts to increase dramatically. So, screening and diagnosis are two different things, but you can do them both with next generation sequencing. If you have a disease and you want to find out if your child is going to have that disease or be a carrier, you can do that with diagnosis. And then you can also screen the embryos at the same time to see if you have the normal amount of DNA in each embryo, because that's what you're going to put back. So we know from the latest data that the pregnancy rates remain the same regardless of the age if you're putting in a normal chromosome embryo. دکتر برگر گفتن که نمونه برداری بیوپسی که از جنین انجام میشه دو جوره. یکی نمونه برداری برای سکرین کردنه که همونجور گفتم برای سن این کار رو خواهند کرد. یه دونم هستش که همون صحبتی که من قبلا کردم، ظاهرا چند تا لغت انگلیسی من توش گفته بودم که ایشون you grasp it beautifully and این کم کم فارسیش هم خوب خواهد شد. من فکر کنم چند ماه دیگه تو لس آنجلس که باشه. I think within few months that you're in LA you're gonna call him Dr. آقا برگر. آقا برگر means Sir Burger. Or I don't want to call you Burger King because that's a different thing. آقا برگر. And that's trademarked. Exactly. آقا برگر. عزیزم میتونین اون ویدیو بعدی رو نشون بدین؟ دو تا ویدیو دیگه هستش که دو سه تا ویدیو دیگه هست. If you want to talk about that video that later on. این زیر آلتراساوند وارد کردن جنین رو در رحم به طور زنده نشون میده. یه چیزیست که در کلینیک انجام شده. همونجوری که میبینین اون لوله‌ای که گفتم این لوله وارد رحم شده و همین الان میبینید که فشار میدیم ما. اون چیزی که اومد بیرون یه قطره محیطی است که جنین توش بوده
و جنین رو وارد رحم کردیم و الان هم اون لوله رو داریم میکشیم بیرون و این پروسیجور، این عمل واقعا کمتر از همون 5 دقیقه طول میکشه. همونجوری که میبینین یک پروسس طبیعیش هستش. میبینین الان یه دونه دیگه، یه بار دیگه میبینین این یه دونه دیگه تو رحم جنین وارد رحم شد. ممنونم ازتون. اگر میتونین اون یکی مال بیوپسی هم اگه نشون بدین ازتون ممنون میشم. من نمیدونم بعدیه یا بعد از اون هستش آقای بهروز. این همون بیوپسیه. دکتر برگر و به انگلیسی توضیح میده. Why don't you say it in English in 30 seconds, then 30 seconds in Farsi. Okay. So right now what you're seeing is a special glass pipette that has been prepared in the lab, and this is from our lab at the CHA IVF Center in Los Angeles. What they're doing is called the trophectoderm biopsy. They're taking cells, and what you can see in that little target area, that little target, that's where the laser beam goes. That laser beam is used to cut the connections between the cells, not the cells themselves, but the connections between the cells. Okay. این یک نمونه برداری از جنینه که در همین مرکز چا فرتیلیتی سنتر در لس آنجلس انجام شده. همونجوری که می‌بینید یک لوله خیلی کوچولو هستش، خیلی ظریفه که از به اندازه چند تا تار مو بیشتر نیستش. این زیر میکروسکوپه که به این بزرگی نشون داده میشه و این سلول‌های جنینی رو، همون سلول‌های خارجی که جفت هستش رو داریم ما از جفت جدا میکنیم. همین اون قسمت قرمز یک اشعه لیزر هست که بافت‌های بین سلول‌ها رو قطع میکنه. The connective tissue. Right. It's like an orange, right? When you're peeling the rind off the orange, that you have, it starts off and some places it gets stuck a little bit. So that laser knife is using and cutting it off. اون سلول‌های نمونه برداری که داریم می‌بینین، این سلول‌ها رو داریم از قسمت خارج جنین که جدا کردیم وارد اون پیپت می‌کنیم و اونو می‌کشیم بیرون و می‌فرستیم برای آزمایش. چند دونه دیگه سلول هم کشیدن، اونو میبریم برای آزمایش و این سلول ها نشون خواهد داد که آیا این جنین طبیعی هست، آیا کروموزوماش طبیعیه، آیا این جنین گرفتاری ژنتیکی داره و حتی این روزا با روش های دقیق تر حتی میتونیم بفهمیم که این جنین ممکنه دیابت داشته باشه، این جنین ممکنه و من فکر میکنم به زودی حتی بشه فهمید که این بچه شاید در آینده سرطان خواهد گرفت یا نه. این قابلیت ها رو الان در اختیار ما داریم. همونجوری که میبینین چند تا سلول جدا شده، اون جنین سالمه که اونجا هستش با یک پیپتی اون جنین گرفته ثابت نگه داشته در اون طرف، بعد که بتونیم اینو باش هم منیپولیت بکنیم، بتونن سلولایی که دلشون میخواد ازش جدا بکنن. Yes sir. Right, so what you're looking at here is the manipulation of the embryo and then the manipulation of the cells. Those cells go into a separate tube. Each time that you do a biopsy, you take it and you put it into its own tube, labeled. And then that cell gets placed, the embryo gets placed into a different area on the dish so that you know exactly which embryo goes with which biopsy. Everything is labeled so that when you do genetic analysis, you know that embryo 1 is this, embryo 2 is this, and embryo 3 is this. Everything that we do is on site. We don't send those embryos out frozen to be biopsied at a different place. You biopsy them on site, you send those cells out to be analyzed. Everything comes back, when you see the reports, they come back embryo 1, 2, 3, 4, 5, and that way you know where they're frozen, you know
which ones are the good ones and which ones are not the ones that are viable. دکتر برگر یه مسئله خیلی مهم رو گفتن که در مرکزی که ایشون کار میکنن چا فرتیلیتی سنتر یک مرکزی است که تمام این کارها در یک جا انجام میشه. بر بعضی کلینیک ها فقط تخمک رو میگیرن خارج میکنن و بیوپسی و منجمد کردن تخمک یا منجمد کردن جنین رو جای دیگه میکنن. در مرکزی که ایشون کار میکنن چا فرتیلیتی سنتر دکتر برگر میگه ما تمام این کارها رو همه در یک جا انجام میشه و این خطر که برای جنین مسئله پیش بیاد رو بسیار کمتر میکنه. این یه دونه جنین دیگه. This is another right, this is another embryo. And so remember the pictures that we saw earlier where I was describing day 5? Yeah. This is it exactly. You can see that he's looking for where the inner cell mass is, and then he's trying to make it so it's the furthest point away from where the laser is going to be, where the biopsy is going to be, and this is the micro manipulation that occurs. This is very critical. همونطور که میبینین اینجا اون نقطه قرمز یه اشعه لیزره که راهنمای برای بیوپسیه. اون اشعه لیزر همونجوری که میبینین داره نشون میده قسمت پایین قسمتی است که جنین رو به وجود میاره، اون سلولایی که به هم تراکم پیدا کردن. اطرافش رو همونجوری که میبینین نقطه قرمز هست، اون قسمتی است که ما ازش نمونه برداری میکنیم عزیزانم، و همونجوری که الان میبینین اون اینسترومنت رو، اون دستگاهی رو، پیپتی رو که ازش سلول رو میخواد جدا بکنه الان داره با سلولهایی که جفت هستن نزدیک میکنه و اون سلولا رو جدا میکنه. همونجوری که داری میبینین کم کم سلولا رو این یه روش بسیار بسیار ظریف و اینجاست که من خودم معتقدم که علم و هنر پزشکی با هم ادغام میشن. The art and science of medicine. برای اینکه این فقط واقعاً علم پزشکی نیستش، این هنر پزشکی هم توش هستش و برای همین هم هست که تو بعضی از کلینیک ها به دست بعضی از پزشکا مثل دکتر برگر شانس حامله شدن و شانس اینکه جنین بیشتر بگیره در داخل رحم بیشتره، به خاطر اینکه اون ظرافت، اون دقت و اون هنر پزشکی در اینجا به کار برده میشه. I'm talking about the science and art of medicine. This is exactly where it's meeting. This is incredible. And I know that I speak at a higher level than you always because I find this so exciting. Every time I watch these videos, it is just fascinating. Right now, what you're seeing is something that is magnified about 100 times. You're seeing something that is at the cellular level. You're seeing individual cells. And in order to do that, it's under the microscope. Imagine that you're looking under a microscope and you're trying to do this manipulation where every move is really microns. So the art of doing this is not a robot, this is not a machine, this is an actual human being, Dr. Hong, who helped to develop the technique of grid vitrification. He's actually there on these specialized tables that absorb vibrations and do all these things so that you can do this micro manipulation of one embryo to take 3 cells from one embryo. This is an absolute art. Absolutely. همچنین که من خودم گفتم دکتر برگرم این هیجان رو، این اکسایتمنت رو داره. باور کنین این چیز عجیب غریبیه. من 2 تا موهبت هستش که نصیب همه کس توی دنیا نمیشه که من خودم این شانس رو داشتم که I'm privileged among very few people in the world که یکی من معجزه تولد رو میبینم که حدود 3000 تا تولد بچه رو من دیدم که از اولینش تا آخرینش برای من معجزه بود. من اون هیجان و excitement of the birth
This is the moment of I mean, you're seeing. Even after 3,000 birth، بعد از 3,000 بچه که من به دنیا آوردم و در زندگیشون مشاکرت کردم برای خلقتشون، همونجور که میبینین این عکسم عکس یکی از روزهای مادری است که من برای بیمه خانم‌های نازایی که به مادری نائل شده بودن، من هر سال براشون یه جشن میگیرم، یه پیکنیک روز مادره که این عکس یکی از همون پیکنیک ها، حدود 300-400 تا مادر و فرزند هستن با همدیگه در روز مادر. و من این عکس رو خیلی دوست دارم و دوست دارم که نشون داده بشه، برای اینکه اون نقطه قسمت مثبت نازایی رو نشون میده. لغت نازایی متاسفانه با حرف منفی شروع میشه. نه، من دلم میخواد این عکس نشانه امید به مادرهایی است که دلشون، یا خانم‌هایی است که دلشون بچه میخوان، و این چقدر گویا نشون میده که این امید وجود داره که اینها در سالهای بعد به امید پروردگار و به کمک کسایی مثل دکتر برگر، همکارانشون و بنده بتونن به درجه مادری نائل بشن. Look at that picture. Look at that picture that was just up. You were able to take part in allowing people to continue the hopes and dreams for the future generations of their families, despite wars, despite this, despite that. This is the fruition of everything. Someone is suffering from a medical condition, and we have the technology to help them. We have the ability to help them. That time, the ability was even less than what we have now. And look at what you're able to do. A whole park filled with children through your hands, and then you get to see it, and you get to see these. This is what I love about this field. You don't go up to a general surgeon and say, hey, you know, you did my father's appendectomy, and now you're doing mine. Yeah. I love it. Yeah. But you go and you say, you delivered my child, you delivered me, look at this. And this is what the beautiful part of what we get to do, the privilege that we have. Absolutely. When people let us into their lives. Absolutely. دکتر برگر هم محبت میکنم، میگن که این عکس همونطور که میبینین، این عکس مادرها با بچه ها، 200 تا مادر بچه، نمایانگر امید به آینده است. نمایانگر این هستش که لغت جمله خودشون میگن که تکنولوژی میتونه چه کمک‌هایی رو به مادر شدن کسی که خواستار این موهبت بشه. و همونجور که ایشون گفتن، من الان این خوشبختی رو دارم، این سعادت رو دارم که بچه هایی رو که من بهشون کمک کردم به دنیا بیان، الان خودشون دارن بچه دار میشن و من بعضی از اینها رو دارم میبینم و به خودشون کمک دارم میکنم برای موهبت مادر شدن. We have 5-7 minutes left. Do you have any message, anything you'd like to discuss more? So at this point, you know, everyone wants to know about rates, and everyone wants to know about how well we do at our center versus other centers in the United States or versus other centers in Los Angeles. We are, you sort of have an oath or a Hippocratic oath, and part of that Hippocratic oath is that you are not going to do any harm, and part of it is that you don't advertise your place, and you don't say, well, me compared to center Y, me compared to center X, me compared to center Z. You don't do that. But what you can do is you can say versus national averages. And using the SART database, which is available to everyone, I encourage you to go on the national website. We list our results on the SART database and the CDC. The CDC you have to, the SART you don't. But make sure that your clinics are open about everything, because we are. In the SART data, when we're talking about fresh donors, we at our center are above 70%. The national average is about 54% for live birth rate. The frozen donor eggs, we're not doing a lot of those cycles yet.
And nationally, they're not doing a lot of those cycles. Out of 5,000 frozen eggs, the numbers of actual frozen embryo or fresh embryos that are developed from that are only in the low hundreds. Okay. Thawed embryos were doing very well, much above, very high in comparison to the SART data. We're almost at 50%. The SART data is about 38%. Which one is 50%? So we're for the thawed embryos, okay, when we're using that. Okay. Let me briefly talk about it. دکتر برگر خواستن که چند دقیقه راجع به موفقیت خودشون و گروهشون کم توی بدون گروهی است که من باشون همکاری میکنم در لس آنجلس صحبت بکنم. گفتم به طور متوسط در تمام امریکا گزارشی که داده میشه برای این موفقیت IVF حدود کمی بالای 50%، 54%. دکتر برگر میگن در مرکز ایشون در 2 سال گذشته این موفقیت حدود 70% بود. همچنین گفتم از هر 10 نفر خانم نازایی که وارد این مرکز شدن به گفته دکتر برگر 7 نفرشون یعنی 70%شون حامله شدن. بازم میگم دکتر برگر میگه که من خودم به عنوان یک طبیبی که سوگند بقراط خوردم که بالاترین کمک رو برای کسانی که به من احتیاج دارن به تخصص من خوردم که هر کاری رو هر قابلیتی رو در اختیار دارم بتونم که بالاترین کمک رو بکنم. دکتر برگر یک طبیب نازنین جوونی است که چند ماه پیش به گروه ما پیوست. ایشون بخش از تحصیلاتشون رو در دانشگاه جانز هاپکینز که دانشگاهی که خود منم درس خوندم به پایان رسیدن. مدتی دانشکده پزشکیشون رو در UCLA بودن و تخصصشون رو تخصص نازایش. Where did you have your OBGYN residency? So I did that at Tufts. I finished at Tufts, okay. and I was in Martin Luther King Hospital in Los Angeles, and I finished off at Tufts. And I came back to Los Angeles and practiced for 8 years in the South Bay of Los Angeles at Kaiser. I delivered close to 1,000 babies and done hundreds of hysterectomies, been involved in hundreds of surgeries, and I gave it up and went back to fellowship in Alabama, Roll Tide, and you know, I came back and I chose a center. I was recruited by lots of centers, but I chose a center that allowed me to practice medicine in an individualized manner, that wasn't just a machine, that wasn't just a high volume center, and allowed me to care for each individual patient as a whole. Okay. I'm privileged enough to be here at this center. We are privileged to have you. دکتر برگر همچون گفتم در یکی از بزرگترین دانشگاه‌های امریکا در تاف یونیورسیتی تخصص زنانشون رو گرفتن. بخششون اینجا بودن در لس آنجلس در مارتین لوتر کینگ، بعدش هم تافت. تخصص نازاییشون در دانشگاه آلاباما گرفتن و ما خیلی خوشحالم من که با گروه ما الان مدت شروع کردم به همکاری و اگر کسی سوالی از دکتر برگر داره تلفنشون در تلفن آفیسشون در پایین تلویزیون نوشته شده که میتونین با دکتر برگر یا با خود من تماس بگیرین. از همه شما من همراه با دکتر برگر I'm going to say goodbye. خداحافظی میکنم. اگه الان شبتون بخیر، اگه روزتون بخیر تا برنامه بعد که راجع به یک مسئله دیگه نازایی صحبت بکنیم. از توجهتون ممنون هستم. And don't forget that we're having the egg freezing party at Crustacean October 5th, and we also have a free seminar September 22nd at around 6 or 7 p.m. I haven't solidified the time, but that's coming up at the Cha Center, La Brea, and Wilshire.
دکتر برگر گفتن که چند تا سمینار هم هستش راجع به نازایی که میتونین با اون شماره تلفن تماس بگیرین که روزها و ساعتها و مطلب کنفرانس و سمینارها رو بهتون بگه. ممنونم ازتون. خدا حافظ. And thank you sir. Thank you. A pleasure as always. حافظ. خدا